the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 9 English book, Unit 9, Lesson 1, page 89 up to 91. با نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگردان عزیز. خدا کنه خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس امروز ما و شما. کتاب انگلیسی صنف 9 فصل 9 درس اول صفحات 89 الی 91. So dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه درس جدید خود آغاز کنیم، یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, we have studied 5 sections. در درس گذشته شاگردان نهایت عزیز، ما و شما 5 بخش را آموختیم. The first section was language function. کار کرده زبان اولین بخش بود که ما و شما در درس گذشته آموختیم. The second section was speaking. دومین بخش صحبت کردن بود. The third section was listening. سومین بخش گوش کردن بود. The fourth section was grammar. چهارمین بخش دستور زبان بود. The fifth and the last section was vocabulary. پنجمین و آخرین بخش ذخیره لغات بود. So, in today's lesson, خب در درس امروز we are going to study 5 sections. خب در درس امروز هم قرار است 5 بخش را بیاموزیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Introduction to Unit 9. اولین بخش معرفی فصل 9 است. The second section is discussion. دومین بخش بحث است. سومین بخش the third section conversation. سومین بخش محاوره است. The fourth section is grammar. چهارمین بخش دستور زبان است. The last fifth section is listening. پنجمین و آخرین بخش قرار است امروز ما شما بخوانیم و یاد بگیریم بخش گوش کردن است. شاگردای نهایت عزیز، میفهم کارهای خانگیتان انجام دادین. حتما داخل چک میکنم. قلم، پنسل، کتابچه‌تان آماده؟ بیاین که درس خود شروع کنیم. Introduction to Unit 9. معرفی فصل 9. Inventions. اختراعات. At the end of this unit, you will be able to در اخیر این فصل شما قادر خواهید بود که ask about how something works درباره نحوه کار کردن چیزی بپرسید. Give instructions دستور العمل بدهید. Listen comprehensively for a specific information برای اطلاعات خاص به طور جامع گوش کنید. Read comprehension درک مطلب را بخوانید. Describe objects using more than one adjectives اشیا را با بیش از یک صفت توصیف کنید. Write about an invention در مورد یک اختراع بنویسید. خب شاگردان عزیز، بخش بعدی ما شما discussion بحث. شاگردان نهایت عزیز، به طرف تصاویر ببینین. کدام تصاویر میبینین شما؟ یک تلفن میبینین، یک طیاره را میبینین، موتور، لپتاپ. شما چی فکر میکنین؟ این چیزها چی وقت اختراع شده بود؟ کی اختراع کرده بود؟ بیاین که سوالات پاسخ بدیم. What do you think about the greatest inventions؟ شاگردان نهایت عزیز، شما چی فکر میکنین در مورد بزرگترین اختراعات؟ How has it made life easier for people؟ شاگردان عزیز، چگونه امی اختراعات زندگی را برای مردم آسانتر ساخته؟ Which of the above inventions have you used؟ شاگردان عزیز، کدام از این اختراعات بالا را که شما در تصویر میبینین، شما کدام از اینا را استفاده کردید؟ Which one do you think is the most important, the least important؟ شاگردان عزیز، چی فکر میکنین؟ کدام از این اختراعات بسیار مهم است و کدامش کمتر اهمیت داره؟ حتما به سوالات پاسخ بدین. بریم به طرف بخش conversation. فریدون قلمک نزن، متوجه باش. بریم conversation خدا بخوانیم. من میخوانم، منام میکنم، شما دقت کنین کس قلمک نزنه، کس خوش نبره بین درس. متوجه باشین که بخوانیم. آفرین. خب conversation محاوره. In pairs کار جوری است.
Practice the following conversation with your partner. محاوره زیل را همراه با دوستتان چی میکنین؟ تمرین میکنین. اما قبل از تمرین کن بگذارین که من بخوانم، شما یاد بگیرین، بعد از او باز میتونین تمرین کنین. Student 1 یک شاگرد میگه Can you please show me how to use the new photocopying machine؟ یک شاگرد بر دیگه شاگرد میگه لطفاً نحو استفاده از دستگاه فوتوکاپی جدید را برای من نشان دهید. Student 2 شاگرد دیگه میگه Sure, start by pressing the switch to turn on. برش میگه مطمئناً با فشار دادن سویچ turn on یعنی روشن کردن چی کنید؟ شروع کنید. یعنی پرینتر که زمان که چکمه روشن کردنش آن آف شه ما سویچ میکنیم، فشار میتیم، روشن میشه. Student 1 شاگرد برش میگه اوکی درست است. شاگرد بعدی میگه Then put the paper you want to copy on the glass copyboard facing down. برش میگه سپس کاغذ را که میخواهید کاپی کنید روی تخته کاپی شیشه‌ای رو به پایین قرار دهید. Student 1 شاگرد اول برش میگه Then what؟ برش میگه بعدن چی؟ Student 2 شاگرد دیگه برش میگه Lower the cover, press the keys to enter the number of copies and then push the start button. It will start copying. برش میگه جلد را پایین بیاورید. کلید را فشار دهید تا تعداد کاپی ها را وارد کنید و سپس دکمه شروع را فشار دهید. شروع به کاپی کردن می کند. خب شاگردای عزیز این کانورسیشن یا محاوره بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به اکتیویتی بعدی خود. How important is to learn about new inventions؟ شاگردای عزیز سوال شده شما چی فکر میکنین؟ چقدر مهم است که شما در مورد اختراعات جدید بدانید و یاد بگیرید؟ حتما پاسخ بدین. بریم به بخش بعدی خود گرامر دستور زبان. By plus gerund. شما میدانین که gerund چی بود؟ Gerund is the ing form of a word that functions as a noun. شکل ing یک کلمه است که من حیث اسم عمل میکند. خب بیاین کار کنیم ببینین. How do I start the photocopier? By pressing the power button switch to turn on. How do I turn off the flashing light? By pressing the green button. متوجه شدین؟ By pressing the green button. By pressing the power button. خب بریم به اکتیویتی بعدی خود. Match the sentences in A to B using by plus gerund. ببینین شاگردای عزیز بر ما شما دو طرف چی داده؟ sentences یا جملات داشته و از ما شما خواسته که ربط بدیم و چی کنیم؟ ارتباط بدیم با استفاده از by plus gerund. ببینین متوجه باشین. جمله اول شاگردای عزیز You can start a car by turning the ignition key. چی گفته بر ما شما؟ شما میتونید که یک موتور را روشن کنین با چی؟ به اصطلاح سلف زدن. By turning the ignition key. خب شاگرد عزیز یک دانش شما براتون کار کردم by plus gerund. شما میتونین بقیش ارتباط بتین بعدش استفاده کنین. خب چی گفته بر ما شما اکتیویتی بعدی؟ In pairs کار جورایی است. Ask about how to use these inventions. شاگرد عزیز بر ما شما اختراعات تصاویرش داده شده و از ما شما خواسته شده بین چی؟ بین دوستایتان به شکل جورایی چی کنین؟ سوال پرسان کنین در مورد امی اختراعات که چگونه امی اختراعات استفاده میشه. کدام اختراعات؟ بیاین که ببینیم. Iron اتو، blender مکسر، vacuum cleaner جاروی برقی، cell phone تلفن. شما به طور جورایی را انجام میتین و از دوستان پرسان میکنین که چگونه ای را میتونیم استفاده کنیم. امی رقم کار میکنین. بریم به بخش بعدی خود listening گوش کردن. Listen to your teacher while he's reading the text and then write the correct word in each sentence. شاگرد عزیز شما چی میکنین؟ ما براتون میخوانم متن میخوانم بعد شما چی میکنین؟ جملات درست نوشته میکنین. در کجا؟ در اکتیویتی بعدی. There are several methods of transport, but when was each method invented?
روش‌های مختلف برای حمل و نقل وجود دارد، اما هر کدام چه زمان اختراع شد. The first method of transport was of course walking, but about 40,000 years ago, some Indonesian natives made a boat and sailed from one island to another. اولین روش حمل و نقل البته پیاده روی بود، اما حدود 40,000 سال قبل برخی از بومیان اندونزیا یک قایق ساختند و از جزیره به جزیره دیگر رفتند. For centuries, man sailed the seas using only the power of the wind. برای قرنها انسان تنها با استفاده از نیروی باد در دریاها حرکت میکرد. Then in 1775, J.C. Perrier invented the steamship. Steam also powered the first train. سپس در سال 1775 جیسی پریر کشتی بخار را اختراع کرد. بخار اولین ریل را نیز تأمین میکرد. In 1830, George Stephen drove his engine called the rocket along a track and the railway age began. در سال 1830 جورج استفن موتور خود را به نام راکت در امتداد مسیر راند و عصر راه آهن آغاز شد. Just 9 years later, in 1839, a man called Macmillan invented the bicycle. فقط 9 سال بعد در سال 1839 مرد به نام مکمیلان بایسیکل را اختراع کرد. 50 years after that, in 1888, Carl Benz invented the motor car. 50 سال بعد از آن در سال 1888 کارل بنز موتور را اختراع کرد. So now man could move quickly on land and in the sea. بنابراین اکنون انسان توانست با سرعت در خشکی و دریا حرکت کند. Finally, at the beginning of the 20th century, in 1903, the Wright brothers conquered the air. سرانجام در آغاز قرن 20 در سال 1903 برادران رایت هوا را تسخیر کردند. Their plane, called Flyer, flew a distance of 35 meters and went down in history. هواپیمای آنها که فلایر نام داشت مسافت 35 متری را طی کرد و به تاریخ پیوست. خب شاگردان عزیز، ما شما چرا متن جالب خواندیم در مورد بعض اختراعات. خب ببینید اگر سوال دارین میتونین که پرسان کنین شاگردان عزیز. خب که سوال داره دست بلند کردی رامش بفرما. سنچریز چی معنا؟ بسیار خوب. سنچری یعنی که قرن. سنچریز قرنها. سنچری قرن، سنچریز قرنها. خب شاگردان عزیز، اکتیویتی دیگه بر ما چی گفته؟ ما شما در اول متن خواندیم که باید امی متن بخوانیم و بعدش جملات چی کنیم؟ تکمیل کنیم. جملات بر ما شما داده شده. ببینین. A captain is a person in charge of a ship or boat. یک کاپیتان درست چی است؟ مسئول چی است شاگردان عزیز؟ مسئول یک کشتی یا قایق است. A captain. بعدش چی است؟ A خانه خالی is someone who rides a bicycle. کسی که بایسیکل میراند یا میدواند. چی گفته میشه؟ در خانه خالی نوشته میکنین. همین رقم بقیش شما میتونین از روی متن تکمیل کنین. خب شاگردان عزیز، وقتش رسیده درس امروز خود یک جمع کنیم. Dear students, in today's lesson we have studied 5 sections. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز 5 بخش را آموختیم. Introduction to Unit 9، معرفی فصل 9، Discussion بحث، Conversation محاوره یا گفتگو، Grammar دستور زبان and Listening و آخرین بخش گوش کردن بود. قلم کتابچه آماده؟ نوشته کنین. Homework. Write the listening passage of page 91. Write the listening passage of page 91. شاگردان نهایت عزیز،
متن که ما شما در بخش listening یا در بخش گوش کردن خواندیم در صفحه 91 شما چی میکنین؟ امور کتابچه‌تان نوشته میکنین. شاگرد عزیز کارهای خانگیتان انجام بدین، درس هایتان بخوانین. یه بود درس امروز ما شما خدا کنه یاد گرفته باشین. تا درس آینده باز هم یکی دیگر میبینیم. شما رو به الله یکتا و بی‌نیاز. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.